از یه میان وعده مقوی و مغذی برای همه از جمله بچه‌ها و ورزشکارا غافل نشو. با اکوکوک همراه باشید. داخل یه تابه 1.5 پیمانه جو 2 سر پرک و 1 پیمانه کنجد بریزید. تفت بدید تا کمی برشته بشه. بعد از روی حرارت بردارید. هسته‌های 1 پیمانه خرما رو جدا کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضو کانال اکوکوک باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. تابه رو روی گاز بذارید. خرما و نصف پیمانه کره بادام زمینی رو با هم مخلوط کنید. تفت بدید تا جمع بشه و کمی رنگش تغییر کنه. کمی پودر دارچین اضافه و یک دست کنید. ترکیب کنجد و جو رو بریزید. هم بزنید و تفت بدید. باید بافتش به این صورت باشه. کف ظرف مورد نظرتون کاغذ روغنی بندازید. مواد رو بذارید. فشار بدید و پهنش کنید. روش رو با غلتک صاف کنید. روش رو با فرچه آغشته به شیره خرما یه لایه نازک رومال کنید. یک سوم پیمانه بادام درختی روش بچینید و کمی فشار بدید. نیم ساعت داخل یخچال بذارید بمونه. از یخچال خارج کنید. به اندازه دلخواه برش بزنید. بهترین جایگزین کیک و بیسکویت. خونگیش سالمتر و اقتصادی تره. تا چند هفته داخل یخچال قابل نگهداریه. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.